سلام عرض کنم خدمتتون. با جلسه 24 از آموزش رویت معماری در خدمتتون هستم. قراره توی این جلسه توضیح کاملی از صفحات کاری در محیط فامیلی و رفرنس پلان ها براتون داشته باشم. همونطور که می‌بینید برای این جلسه یک تقریبا حجمی رو برای شما آماده کردیم که من روی این میخوام توضیحات بهتون بدم که محیط سه‌بعدی فامیلی ها رو کاملا درک کنید و ترسیم توی فامیلی ها رو کامل یاد بگیرید تو صفحات کاری. خب قبل از اینکه بخوام آموزش رو شروع کنم ازتون خواهش می‌کنم که اگر ویدیوهای ما رو از یوتیوب تماشا می‌کنید کانال رو حتما سابسکرایب بفرمایید، ویدیو رو لایک کنید و اگر ویدیوهای ما رو در آپارات تماشا می‌کنید کانال ما رو دنبال کنید و ویدیوها رو لایک بفرمایید. ازتون ممنونم. خب طبق روال گذشته من ابتدا وارد پاورپوینت هم میشم. خب همونطور که می‌بینید در دوره آموزش رویت معماری جلسه 24 توضیحات کامل صفحات کاری در محیط فامیلی و رفرنس پلان ها رو می‌خوایم به شما بدیم. خب پارت 1 زدم، خواستم رو توی یک جلسه به شما بگم. هم زمان جلسه خیلی طولانی میشه، هم ممکنه یک مقداری درک این جلسه براتون مشکل بشه، بخاطر همین رو توی 2 جلسه در نظر گرفتیم این آموزش رو. خب من شروع میکنم. میخوام معرفی رفرنس پلان، توضیح ترسیم در رفرنس پلان ها، از پنل رو تو تب کریت رو توضیح بدیم، ست رو از تب کریت توضیح بدیم و نحوه 3 روش انتخاب رو برای ورک پلین هامون بگیم که به چه صورتی میتونیم این 3 روش رو داشته باشیم و بقیه اون تا رو توی جلسه آتیش خواهیم به شما توضیح بدیم. خب من وارد محیط رویت میشم، روی فامیلی رو نیو کلیک کنم و یک جنریک مدل عمومی رو بازی کنم. ببینید من وقتی جنریک مدل رو بازی کنم 4 تا تب برای من باز میشه. یک ویو، یک حالت 3D فرانت نشون دادن حالا جسم هم از نمای فرانته که آشنا بشیم، نمای لفته و خود رفرنس لول ها هستن. رفرنس لول ها در حقیقت چی هستند؟ من این حجمی رو که برای شما آماده کردم رو میارم. ببینید توی این حجم وقتی من حجم رو به این شکل میگیرم، الان رو دوربین امیدوارم که کامل ببینید، یه خط اینطوری دارم میبینم تا پایین رفته، یه خط هم به صورت افقی به این شکل میبینم. این دو خطی که دارم تو رفرنس لول میبینم، این 2 خط منن. اینها صفحات کاری هستند. نگاه کنید یک صفحه کامل کاریه و از این ور هم من یک صفحه کامل کاری دارم و اینی که این پشت دارم میبینم، این صفحه که این پشت دارم دستم روش حرکت دیدم، حالا این پایینم هستش حرکت دیدیم 4 طرف رو، این در حقیقت صفحه کاریه که شما پشت این 2 خط اینجا وجود داره و الان خب برای شما صفحه سفید دیده نمیشه اینجا. پس این صفحه بریم من این خط عمود رو انتخاب میکنم. چی نوشته؟ نوشته سنتر left right، یعنی میگه اگر بیای نماهای left و رایتت رو انتخاب کنی توی این صفحه قرار میگیری. توی این صفحه ترسیم left و رایتت توی این صفحه رخ میده، اینجا کشیده میشه یا اینجا. اگر بیام خط افقی ما انتخاب کنم میگه تو نماهای فرانت و بک قرار میگیری، یعنی اگر این رو ما در نظر بگیریم داریم توی فرانت و بک قرار میگیریم. و اگر بخوام توی این صفحه ترسیم کنم نیازی نیست هیچ کدوم از این 2 صفحه برم، همینجا که ترسیمم رو انجام بدم توی این قسمت ترسیم میشه. خب حالا بریم ما هم ترسیمات رو مشاهده کنیم ببینیم به چه شکلیه.
من اول میرم توی نمای بک قرار میگیرم. اینجا برای شما یه شکلی رو ترسیم میکنم به این شکل. اوکیش کنم، برمیگردم تو رفرنس لول. نیا که اومد به این که گفتیم این محور فرانت و بکته، میکن دقیقا این شکل رو به خاطرتون بیارید. گفتم اینجا فرانت و بک، فرانت این بالاش، بک این پایینش. اومد پایینه این محور من این شکل رو کشید، چسبیده به این، تو بک چسبیده به این برای من کشید. درست شد؟ حالا بیایم روی این یکی محور میخوام ترسیم کنم. نیا کن، میرم تو نمای چی قرار میگیرم؟ لفت. توی لفت این شکل رو میکشم، این شکل رو میکشم. حالا برمیگردم دوباره تو رفرنس لول، این رو من خب ببینید ایناش این شکل رو برای شما کشید، اوورد روی این محور عموده انداخت این ورش، تو بکه کشیدم. پس این در حقیقت لفت و رایت شماه، این فرانت و بک شماه. که الان متوجه صفحه کاری وقتی بک رو میزنی اینجا صفحه کاری که داره بهت میده، داری شکل رو بر خودت توش ترسیم میکنی. خب این برای فرانت و بکته، برای لفتت هم که به همین شکل ترسیم که میکنی دوباره توی این رفرنس لولت قرار میگیره، به این شکل توی به این محور میچسبه. اما اگه من بیام الان یه شکلی رو یه شیستری اینجا بکشم، تو همون رفرنس لوله، تو هیچ نمای دیگه ای نرم، چی میشه؟ گفتیم میره تو این شکل، هم گفتیم میره این کف میشینه. کف، این کف کجاست؟ الان بک رو نگاه کن، میرم رو بک، ببین اومده این کف. رو لفت هم برم رو این کفه، میبینی؟ رو کف کار نشسته. برم نما سه‌بعدی، ببین این تو کفه، اینا که حالا همون فرانت و بک و لفت و رایت همه، و اینها برای من الان ترسیم شدن. درست شد؟ حالا پس الان صفحات کاری رو باید فهمیده باشی. صفحات کاری رو اینجا فهمیدی، این بهت فرانت و بک میده، این بهت چپ و راست میده، یعنی این صفحه رو به دو قسمت چپ و راست تقسیم میکنه، این صفحه رو به دو قسمت بالا و پایین تقسیم میکنه که هر کدوم هم بهت یه صفحه کاری میده وقتی میری تو نمایش قرار میگیری. ولی وقتی خود اینجا میکشی میره تو اون کف میشینه که الان دیدی تو رفرنس لولت رفت نشست در حقیقت به این شکل. خب حالا بریم تو همین سه‌بعدیش. من اینجا تو تب کریت میخوام بیام صفحه کاری تو قسمت تب پنل ورک پلینم، میام روی این آبجکت شو کلیک کنم. صفحه کاری که فعاله رو برای من داره نشون میده، صفحه فرانت و بک هم الان فعاله و داره نشون میده. اگر بخوام صفحه کاریمو تغییر بدم، ست رو میزنم، 3 حالت برای تغییر صفحه کاریم دارم. یکی نیمه، یکی پیک پلینه، یکی پیک لاینه and use the work plane it was sketched in.
حالا اینو بهتون توضیح میدیم. حالا چیه دوتای دیگه هم توضیح. الان ما نیم کار دارم. الان از نظر اسمی من فرانت بک هم انتخابه. اگر ریفرنس لول رو انتخاب کنم باید داره این کفه بشینه دیگه. اوکی میکنم. ببین رفت این کف نشست. اگه برگردم اینجا ستو بزنم ببرم روی لفت و رایت باید این وریه بشینه. لفت و رایت هم فعال کرد. صفحه کاری لفت و رایت. حالا نگاه کن. فرض کن از اینجا از این لبه این شیستری من میخوام یه شکلی بکشم و امتداد بدم. چجوری این صفحه کاری این تیکه رو فعال کنم که بتونم شکلمو دقیقا اینجا بکشم؟ میخوام یاد بگیری. میای روی کریت ستو میزنی، پیک پلین رو میزنی. حالا تمام این قسمت ها وقتی اوکی کنن تمام این قسمت ها قابلیت انتخاب داره. نیا کن هر جا بخوای میتونی اون صفحهش رو انتخاب کنی. الان اینجا قبول داری یه صفحه است دیگه. نگاه اینا بذار چیزش این یه صفحه است. من اینو میگیرم عنوان صفحه کاری. اینو انتخاب کردم فعال شد. میام روی کریت یه اکستروژن میزنم اینجا یه مستطیلی رو ترسیم میکنم. اوکی میکنم. ببین دقیقا این الان اومد به امتداد این صفحه توی این شکل وصل شد. نیا کن بهش یعنی چی شکلی تونستم درست کنم. حالا میتونستم اینجا رو صفحه بگیرم، اینجا رو صفحه کاری بگیرم، اینجا رو به هر جایی که دوستان دوباره خواهم از این ور امتداد دادم اینجا رو صفحه کاری بگیرم. دوباره یه دونه اینجا من نمونه دیگه برات بزنم. کریتو میزنم، ستو میزنم، پیک پلین رو میزنم، اوکی میکنم. اینجا رو میزنم صفحه کاری. اینجا کریتو میزنم، اکستروژن رو انتخاب میکنم، مثلا اینجا مستطیل انتخاب میکنم، اینجا مثلا شکلمو ترسیم میکنم قشنگ تو این صفحه میزنم. مثلا دارم بلندش کنم. ببین خب پس اینم یاد گرفتی. حالا میخوام برم در مورد چی صحبت کنم. گزینه سوم پیک لاین میگه یه خط به من بده. هر جای صفحه دوست داری یه خطی بکش، یه خط من بده. من اون خط رو براتی کنمش خودشه یه صفحه کاری، یه صفحه کاری بزرگ امتداد دار که تو روش هر چی بخوای رو اون خط بتونی ترسیم کنی به عنوان صفحه. یعنی چی؟ من میام اینجا با لاین مدل یه خط اینجا میکشم. مثلا حالا هر جای صفحه هم که دوست دارم، نمیدونم کجاست، جایی که دوست دارم نیاز دارم. میام کریتو میزنم، ستو میزنم، اینجا میزنم پیک لاین and use the work plane it was sketched in. اوکی میکنم. این صفحه رو انتخاب میکنم. صفحه انتخاب شد. حالا میام کریت اکستروژن یه دونه مستطیل رو اینجا ترسیم میکنم. حتی هنوز صفحه من انتخاب نشده. اجازه بدید. کریت ست پیک لاین اوکی. خب این صفحه هم هنوز فعاله. من ریفرنس لول بذارم، ست رو بزنم و بیام اینجا و پیک لاین این خط رو انتخاب کنم. خب حالا میام کریت و یه مستطیل رو اینجا برای شما ترسیم میکنم به هر شکلی. اینو اوکی میکنم. ببین اینو در راستای این خط دقیقا کشید. اینجا فکر نکنی مثلا اگه نه آقا این در راستای خط نیست، اینا بیا اینو به چرخونی قشنگ میبینی که این در راستای این خط قرار گرفته چون اینجا شده صفحه کاریت. اوکی این الان دقیقا در راستای این خط شما اینو یه صفحه گرفته، این خط رو اینو رو اون صفحه ترسیم کرد. خب این هم شد روش سوم انتخاب صفحه کاری شما. خب
بقیه این رو که حالا من این ستارم بهتون گفتم، بقیه این پاورپوینتمون ببینید ایجاد در حقیقت 3 روش برای انتخاب سطح جدید از ورک پلین داشتیم. یکی منوی آبشاری بر اساس نیم بود که بهتون دادم، روش دوممون پیک لاین بود و روش سوممون هم که خود یه دونه خط رو انتخاب میکرده شما یک صفحه کاری که شما تو روش ترسیم کنید. پنل ست رو پنل ورک پلین آبجکت ست رو بهتون گفتم و شو رو هم بهتون توضیح دادم. رفرنس پلن ها رو هم که روی این قطعه اومدم کامل به شما توضیحش رو دادم. ادامه این بحث رو شما در جلسه بعدی دنبال کنید که خیلی این خسته کننده نشه و براتون سخت نشه. خب امیدوارم استفاده کافی رو از این قسمت برده باشید. اگر کامنتی، سوالی، چیزی دارید پایین این صفحه برای من بذارید، حتما به سوالاتتون پاسخ میدیم. نقطه نظری هم دارید اینجا بذارید، خوشحال میشیم نقطه نظراتون رو بشنویم. خب امیدوارم استفاده کافی رو از این جلسه برده باشید. تا جلسه آینده شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار.